سلام در این ویدیو مواردی که به نظرم در مورد استیج دو مسیر افلر مهم هست با شما به اشتراک میذارم شما میتونید نقشه ویکیلوگ و یا گوگل مپ رو از سایت رسمی افلر که گذاشتم در این صفحه دانلود کنید استیج دو مسیر افلر از روستای نظرکوی شروع میشه و تا روستای یوکاری کزلجا شما 860 متر ارتفاع می گیرید و حدود 14 کیلومتر پیاده روی دارید. ما با حمل و نقل عمومی از ازمیر رفتیم تا روستای نظرکوی و سعی میکنم در خلال ویدیوها براتون توضیح بدم که چگونه میتونید با پابلیک ترانسپورت به روستای نظرکوی برسید از روستای نظرکوی که وارد جنگل شدیم چند تا خانم رو دیدیم که کیسه به دست میوه کاج جمع میکردن حالا چرا میوه کاج؟ روستای نظرکوی بسیار روستای زیبایی هست و کلی کارگاه منجوخسازی یا همونی که ما بهش میگیم چشم زخم توی این روستا وجود داره این میوه کاج سوخت بسیار خوبی برای این کارگاه هاست. در مسیر هایکینگ استیج دو عبور از بزرگ راه دارید لطفا خیلی مراقب باشید و بعد از اینکه بزرگ را رو رد کردید هنوز یک کیلومتر نرفته یک اثر باستانی بسیار قدیمی میبینید که لطفا دقت کنید سمت چپ رو سنگا از دستش ندید در مورد علائم قرمز و سفید و یا همون نشانه های مسیر بخوام بگم به خوبی و دقت استیج یک نیست حتما که نقش لازم داریم اون هم آفلاین چرا آفلاین؟ چون قسمت هایی از این استیج سیگنال ندارید و موبایل آنتن نمیده در فصل اکتبر که ما رفتیم چشمه اول آب نداشت و اتفاقا نزدیک همون چشمه اول که آب نداشت آقا جلال رو دیدیم چوپانی که کلبش و آغول داشت دو کیلومتر بالاتر بود به ما گفت که آب کنار کلبش هست و اتفاقا وان بسیار دلنشینی پر از آب روبروی کلبش بود که ما دقایقی استراحت کردیم و ادامه دادیم بعد از کلبه امو جلال مسیر بسیار سنگی و زیبا بود و منظره منطقه کمال پاشا از اون بالا خیلی دیدنی بود. میخواستم براتون بگم که چطور با پابلیک ترانسپورت برسید تا روستای نظر کنیم. راه اول این که از ترمینال برنوا تو شهر ازمیر با دلموش برید کمال پاشا و احتمال میدم که از کمال پاشا برای نظرکوی هم دلموش باشه اما اگه نبود به هر حال اتوبوس قطعا هست از کمال پاشا برای کوی. راه دوم که ما این مسیر رو رفتیم این که از افکا اوچ یا همون که می‌نویسن اف کاتری سوار اتوبوس‌های 988 بشید برید کمال پاشا پیاده بشید با اتوبوس 668 از کمال پاشا برید نظر کنید اینو بهتون بگم که تو استان ازمیر برای ها و مترو میتونید از کردیت کارت و مستر کارت استفاده کنید اما برای استفاده از قطار بین شهری که بهش میگن ایزبان حتما باید ازمیر کارت داشته باشید چون قطار بین شهری دیستنس بیس هست یعنی بر حسب مسافت از کارتتون پول کم میکنه و اونو نمیتونید با کردیت کار یا مسترکارت کارت واردش بشید و پرداخت بکنید در مسیر استیج دو بعد از عبور از بزرگ راه به سمت قله محمود داقی میرید. حتی قله و کلبه ای که بالای اون هست بسیار نزدیک به نظر میرسه. معلوم بود توی کلبه هستن چون از دودکشش دود بلند میشد. اما هدف مسیر افلر بیشتر از اینکه فتح قله ها باشه آشنایی با فرهنگ و جامعه روستایی هست. در نتیجه مسیر به سمت روستای یوکاریکزلجا پیش رفت یه قسمتی از مسیر تقریبا بالاترین ارتفاعی که هستید دست به سنگ دارید مختصات این نقطه رو روی ویدیو براتون گذاشتم با کوله سنگین اولش به نظرم خیلی سخت اومد راستش ترسیدم اما چون پای به ره نهی خود راه بگویدد که چون باید رفت به محض اینکه دست به سنگ شدم متوجه شدم چقدر دلم برای سنگ نوردی تنگ شده و حسابی اون قسمت چسبید به من دیگه تا محل شبمانی پایین رفتیم و حتی قسمتی از مسیر استیج 3 رو هم پیش رفتیم و کنار اولین چشمه ای که برای استیج 3 هست چادر زدیم و شب اونجا اقامت داشتیم.